سلام به شما که دوستتان داریم بی قید و شرط با هر نژاد و قومیت و مزاج و در هر کجای این کره زیبا که زیست میکنید. امروز میخوام در مورد سرکه صحبت بکنم و اینکه با وجود اینکه سرکه خواص بسیار زیادی داره ولی یک سری افراد سرکه اصلا نباید بخورن چون براشون بسیار مضر هست. البته منظور ما سرکه های طبیعی ارگانیک هست و نچرال، نه سرکه های صنعتی. و همین سرکه های طبیعی رو هم یک سری افراد نباید میل بکنن. با من همراه باشید. در مورد خواص سرکه عزیزان خیلی شنیدید. سرکه واقعا خواص فوق‌العاده‌ای داره. سرکه نتیجه تخمیر میوه‌جات هست مثل انجیر، انگور، سیب که سرکه سیب خواص فوق‌العاده‌ای داره، روی چربی خون اثر بسیار خوبی داره. سرکه انگور همچنین، سرکه انجیر، سرکه خرما، اینها خواص بی‌نظیری دارن. من در یک ویدیو جداگانه‌ای خواصشون رو گفتم، از کاهش چربی خون بگیرید تا پاکسازی عروق تا مفید بودن برای قلب و عروق. برای کبد چرب بسیار عالی هستن. سرکه برای انگل خیلی خوبه و باعث از بین بردن انگل روده میشه. برای عفونت‌های لوزه، عفونت‌های لثه بسیار عالی هست، خصوصا اگه با نمک استفاده بشه و خواص زیادی که میتونید در اون ویدیو ببینید. البته عزیزان من در انتهای ویدیو خدمت شما عرض میکنم که سرکه رو به چه طریقی میتونید مصرف بکنید که همین افرادی که براشون مضر هست اینها هم میتونن با یک شرایطی خاص و با یک ترکیباتی سرکه رو استفاده بکنن، ولی نه به صورت همطوری در واقع خالی سرکه بخورن. خیر، اینجوری ممنوع هست. اینو در انتهای ویدیو خواهم گفت. حالا چه کسانی سرکه براشون ممنوع هست؟ یک، کسانی که زانودردن و کمردرد، اینهاست با خوردن سرکه زانودردشون تشدید میشه و به خاطر اسیدیته‌ای که در بدن ایجاد میشه اینها سرکه رو نباید به صورت خالی استفاده بکنن و حتما بایستی ترکیبی استفاده کنن. دو، کسانی که بیماری‌های اعصاب دارن، ضعف اعصاب دارن، کسانی که کمبود حافظه دارن، کسانی که در معرض آلزایمر هستن، افراد مسنی که بالای 70 سال سن دارن و علائمی از فراموشی در اونها هست، اینها هم سرکه براشون ممنوع هست. مورد بعد، کسانی که افسرده هستن. عزیزان برای افسرده ها هم سرکه خوب نیست. سرکه در واقع باعث ضعف اعصاب میشه و سرکه رو به هیچ عنوان اینها نباید استفاده بکنن به صورت خالی یا قاشق یا تو آب بریزن و برای این افراد هم سرکه مضر هست. مورد بعد، کسانی که بیماری های اتوایمیون دارن، اینها سرکه براشون مضره. کسانی که روماتیسم دارن، کسانی که ام اس دارن، کسانی که انواع اقسام بیماری های اتوایمیون دارن، این افراد هم سرکه براشون مضر هست. مورد بعد، کسی که زخم معده داره، این هم نباید سرکه بخوره. سرکه به دلیل اسیدیته‌ای که داره وقتی که استفاده بکنن برای معده هایی که ضعیف هست و زخم معده دارن مضر هست. خصوصا عزیزان باب شده خیلی‌ها در صبح ناشتا سرکه میخورن برای لاغری. اینو بدونید کسانی که برای لاغری در صبح ناشتا سرکه میخورن اینها باید مزاج بسیار گرمی داشته باشن و معده قوی. اگر کسی سوزش داشته باشه سر دلش و حس بکنه گاهی وقتی میسوزه، این یک نشانه میتونه از در واقع زخم یا به هر حال آسیب معدی باشه که این افراد نباید سرکه مصرف بکنن. برای افرادی که مشکلات کلیوی دارن هم عزیزان سرکه خوب نیست. اینها هم بایستی با احتیاط سرکه مصرف بکنن و با ترکیباتی که میتونن با سرکه شربت هایی درست کنن میشه، ولی اینکه بخوان همطوری سرکه رو با آب مخلوط بکنن برای لاغری و چربی و اینها، چون تبلیغات روش زیاد هست و متاسفانه بدون اینکه افراد در واقع ملاحظه بکنن و بدون اینکه توجه داشته باشن که خب چه عواقبی داره و این عوارض حتی گیاهان دارویی هم عوارض داره، مثل داروهای شیمیایی. مواد غذایی قدرتمندی مثل سرکه هم میتونه عوارض داشته باشه، پس این افراد هم نباید مصرف بکنن. کسانی که ناشتا سرکه مصرف میکنن، یکی از تجارب در واقع خطرناکی که داشتن این بود که باعث ضعف چشم میشه. کسانی که سرکه رو ناشتا استفاده میکنن برای لاغری که مد شده استفاده میکنن، اینو مد نظرشون باشه که سرکه ناشتا خیلی جالب نیست.
مورد بعد، سرکه عزیزان در دوران قاعدگی خانم ها نباید استفاده بکنن. اونم باعث مشکلاتی میشه در خانم ها، سردی تن رو زیاد میکنه، هم در واقع اگر با مثلا ماست و اینها مصرف کنن یا چند تا سردی با هم مصرف کنن ممکنه لک و پیست هم روی پوستشون ایجاد بشه و دردهای قاعدگی رو هم تشدید میکنه. خب عزیزان، سرکه پس برای افراد گرم مزاج، افرادی که حرارت دارن، غلظت خون دارن، دموی مزاجن و اینها براشون خوبه. افراد گرم خوبه، در مناطق گرمسیر خوبه، مناطق که سردسیر هست، افراد سرد مزاجی هم هست مثل مناطق اروپایی و اینها، سرکه خیلی خوردنش جالب نیست. البته سرکه رو با این روش‌هایی که من میگم میتونید استفاده بفرمایید و اون سردیش رو تعدیل بکنید. کسانی که علاقه دارن به روش‌های طبیعی چربی خونشون رو کنترل بکنن، سرکه خواص بسیار زیادی داره، در اون ویدیوی ما حتما ببینید عزیزان. حالا بریم سراغ این که سرکه رو چطوری استفاده بکنیم که مشکلی نداشته باشه و از خواص بی‌نظیرش هم استفاده بکنید. قبل از اون لایک شما و کامنت‌های پرمهر شما، خصوصا اسم شهراتون هم که برای ما می‌نویسین، خیلی ممنون میشیم از محبت شما عزیزان. عزیزان، سرکه رو میتونید با چند تا ترکیب استفاده بکنید. یکی اینکه سرکه رو با شیره مخلوط بکنید. شیره انگور، شیره خرما، سرکه رو میتونید مخلوط بکنید. 1 واحد سرکه بریزید، 2 واحد شیره بریزید. اینو با هم مخلوط بفرمایید با یه مقدار آب. بعد یه شربت سرکه شیره درست بکنید و از قدیم هم معروف بود سرکه شیره مردم میخوردن به عنوان یک نوشیدنی مفرح و هم خونساز هست، هم رقیق کننده خون، بسیار عالی هست، میتونید مصرف بکنید. ضمن که شیره سردی اون سرکه رو خنثی میکنه و میتونید استفاده بفرمایید. البته با همه این وجود افرادی که بیماری‌های اتوایمون دارن خیلی بایستی مراقب باشن در مصرف سرکه زیاده‌روی نکنن. مورد بعد، نحوه مصرف سرکه. عزیزان میتونید سرکه رو با عرق نعنا و عسل، شربت سرکه انگبین درست کنید که دنیایی از خواص رو به همراه داره. 800 مقاله علمی در مورد سرکه انگبین تحقیق کردن، کار کردن، موجود هست و شما میتونید از خواص بی‌نظیر این شربت سنتی اصیل ایرانی و حکیمانه استفاده بکنید. بسیار عالی عزیزان. شربت سرکه انگبین، 1 واحد سرکه، میتونه 1 قاشق باشه، 2 واحد عرق نعنا و 2 واحد عسل. اینو میتونید با 5 برابر آب مخلوط بفرمایید و اینو به عنوان یک نوشیدنی مفرح استفاده بکنید. کسانی که بیخوابی دارن، کم خوابی دارن، سر شب میتونن بخورن. کاهو میتونن بخورن با سرکه. این کاهو سرکه تنظیم کننده خواب هست. میتونن برای کسانی که بیقراری دارن، بچه‌های بیش فعال، کسانی که نوسان اعصاب دارن، یعنی یه لحظه خوبن یه لحظه آتشین هستن، سرکه انگبین آرام بخش هست براشون. سرکه انگبین برای کسانی که چربی خون بالا دارن، برای کسانی که دیابتی هستن حتی خوب هست. برای افرادی که میخوان وسواس فکریشون بره، سودا دارن و در اصطلاح طب سنتی کسانی هستن که سودای بدنشون افزایش پیدا کرده و خیلی گیر میدن، خیلی به همه چی دچار وسواس شدن، اینها هم بسیار شربت خوبی هست. اگر دیدید سردیش زیاد بود برای این افراد، میتونید یه مقداری هم زعفران بزنید، یعنی سرکه انگبین زعفرانی. بعد این افراد هم دارای نشاط میشن بعد از خوردن این شربت مفرح و هم یک دوره 40 روزه سودا رو که کم بکنید از بدن اون افراد، لکه‌های پوستی اون افراد هم کاهش پیدا میکنه. کسانی که سوداشون زیاد میشه تیرگی دور چشم پیدا میکنن، تیرگی روی پوست در نواحی زیر بغل یا بدنشون، بعد جاها دچار لکه‌های قهوه‌ای میشه. این نوع سرکه خوردن، یعنی سرکه انگبین رو با این فرمولی که گفتم خدمتتون درست کنید، مصرف بکنید، بسیار اثر خوبی داره. 40 روز باید استفاده بشه و بهتره که سر شب هم استفاده بشه، بهترین موقع اثرگذاریش هست. مورد بعد از آن ترشی سیر هست. ترشی سیر و سرکه. این سیر و سرکه رو اگر بذارید، سرکه رو با سیر در واقع در یک ظرف شیشه‌ای باشه، حتما ظروف پلاستیکی نباشه، بذارید باقی بمونه که از قدیم الایام درست میکردن ترشیجاتی که با سرکه درست میشد، خصوصا سیر ترشی، یعنی سیر و سرکه با هم بمونه، هر چقدر بیشتر بمونه این اثرات دارویی بسیار
قوی‌تری پیدا میکنه و میتونید به عنوان یک چاشنی همراه غذا مصرف بکنید، خصوصا غذاهای چرب عزیزان بسیار عالیه. باز در این مورد من در اون ویدیوی مربوط به سرکه توضیحاتی دادم. برای دیابت بسیار عالی هست، افزایش میده حساسیت سلول ها رو نسبت به انسولین، هم برای پیشگیری از دیابت، هم برای کنترل قند خوبه و هم برای کنترل چربی. برای کبد چرب فوق العاده هست، حتی برای زانودرد بسیار عالی هست. باعث پاکسازی بدن میشه و رسوباتی رو در بدن از بین میبره که این رسوبات میتونه خیلی مشکل آفرین باشه. داروش همین سیر و سرکه هست، ترشی سیر سرکه که بسیار عالی هست. این ترشی سیر سرکه عزیزان میتونه برای بیماری های تنفسی فوق العاده باشه. یکی از اون مواردی هستش که برای کسانی که عفونت ریه دارن، عفونت های مزمن، برونشیت، کسانی که در واقع عفونت و آسم و التهاب در ناحیه ریه هاشون دارن و خیلی قدیمی و کهنه هست، این سیر ترشی یک داروی معجزه‌گر خیلی جالبه. تست بفرمایید. ما سالها هست که داریم از این مواد غذایی ساده برای درمان بیماری‌های خیلی سخت استفاده می‌کنیم. شما رو هم دعوت می‌کنم به اینکه حتما از این مواد ارگانیک و نچرال در برنامه غذایی خودتون استفاده بفرمایید. مورد بعدم عزیزان، اگر خواستین سرکه مصرف بکنید بعد از غذاهای چرب و چیلی، غذاهایی که خوردین چربیش زیاد بود، سرکه باعث شکستن چربی ها میشه، باعث در واقع اون شکستن مولکول های چربی، کلسترول و چربی های بد و LDL رو میشکنه و پایین میاره. میتونید بعد از غذا استفاده بفرمایید، نه با معده خالی. متشکرم از همراهی شما عزیزان. چنل من در تلگرام موجود هست، دکتر جاوید، میتونید عضو بشید. اونجا پرسش و پاسخ هایی میشه جواب میدیم و یک سری موضوعاتی رو در چنل تلگرام قرار میدیم برای شما عزیزان. دوستانی که به زبانهای عربی یا انگلیسی اقوامی دارن، دوستانی دارن که میخوان از این مطالب استفاده بکنن، چنل دکتر جاوید هم در یوتیوب هست، میتونید لینکش هم گذاشتن عزیزان، میتونید عضو بشید و اون عزیزانی که زبان انگلیسی میخوان میتونن از اون چنل استفاده بکنن. ممنون از همراهی پرمهر و زیبای شما. خدا نگهدار.